دوستان سلام، خیلی خوش اومدید به کانال AI with Code. این سومین جلسه از دوره آموزش 0 تا 100 پایتون برای هوش مصنوعی هستش و توی این جلسه قصد داریم که راجع به عملگرها یا آپریترها در پایتون صحبت کنیم. خب توی این جلسه ابتدا می‌ریم انواع مختلف این عملگرها رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم و می‌بینیم که حالا از هر کدوم باید به چه صورت استفاده کنیم و کاربرد اونها در واقع چی هستش و حالا در آخر کار هم میایم یک مثالی رو مرتبط با همین عملگرها حل می‌کنیم. خب من وارد محیط گوگل کلاب بشم. خب اینجا می‌بینید که ما در واقع اومدیم و عملگرها رو به 3 تا دسته اصلی در واقع اینا رو تقسیم کردیم. دسته اول در واقع عملگرهای حسابی یا اریتمتیک هستن که در واقع میشن همون عملگرهای ریاضی که داریم، مثلا جمع و ضرب و منها و تقسیم و اینجور عملگرها. دسته دوم در واقع comparison operator هستن یا حالا عملگرهای مقایسه‌ای هستن که حالا در واقع میشه همون مساوی و بزرگتر مساوی و کوچیکتر مساوی و از این مدل عملگر. و دسته آخر حالا لاجیکالا هستن که در واقع اون عملگرهای منطقی هستن، مثل اند و نات و اور و این مدل عملگرها. خب بریم شروع کنیم و حالا یک بررسی به این 3 مدل داشته باشیم. خب فرض کنید که من حالا بیام مثلا متغیر A رو 10 در نظر بگیرم و B رو هم فرضاً عدد 4 در نظر بگیرم و حالا بخوام این دوتا رو با هم دیگه جمع بزنم و مثلا بریزم توی متغیری به اسم C. خب C من میشه A به علاوه یه B، یعنی با یه علامت مثبت بیایم و اینا رو با هم دیگه جمع میکنیم. حالا اگر خروجی کار رو ببینیم میبینیم که حالا این دوتا رو جمع زده و جوابش شده 4. پس خیلی ساده با یه علامت مثبت اینا رو جمع زدم. یه نکته که وجود داره حالا کاربردی هستش و استفاده میشه توی کدها، این هستش که ما استرینگ ها رو هم میتونیم با هم جمع بزنیم و در واقع اونا رو یکی کنیم. مثلا چند تا استرینگ مختلف داریم، میتونیم بیایم اینا رو به هم دیگه بچسبونیم. حالا من یه مثالی بزنم. فرض کنید که من مثلا دی رو به صورت مثلا یه استرینگ AI حالا در نظر بگیرم، ای رو حالا به صورت استرینگ مثلا ویت و اف رو هم به صورت استرینگ کد بیام در نظر بگیرم. خب الان من 3 تا در واقع متغیر جدا دارم و میتونم بیام این 3 تا رو به هم دیگه وصل کنم. کافیه که بنویسم دی به علاوه ای به علاوه اف و وقتی حالا این رو اجرا کنیم می‌بینیم که در واقع این 3 تا متغیر رو اومده به هم چسبونده و یکی کرده. پس از این در واقع عملگر مثبت میتونید برای استرینگ ها هم بیاید استفاده کنید و اونا رو یه جورایی در واقع به هم دیگه بچسبونید و به هم وصل کنید. خب عملگر بعدی حالا تفریق هستش که حالا دیگه من خیلی راجع به اینا توضیح ندم چون خیلی ساده است. شما با یه دونه علامت منها میتونید فرضاً آ رو منهای بی کنید که ببینید حالا 10 منهای 4 برابر میشه با 6. یا حالا بعدی بیایم سراغ ضرب که با یه دونه استار یا حالا ستاره میتونید اینا رو توی همدیگه ضرب کنید. حالا آ استار بی 10 ضرب در حالا 4 میشه 40. بعدی حالا تقسیم هستش که حالا از این علامت استفاده میشه، آ تقسیم بر بی. اگر که خروجیش رو ببینیم حالا 10 تقسیم بر 4 خروجیش میشه 2.5. اپراتور بعدی توان هستش. واسه توان حالا یه مقداری ممکنه این با زبان‌های برنامه‌نویسی دیگه تفاوت داشته باشه. شما باید از 2 تا استار استفاده کنید. یعنی مثلا من می‌خوام آ رو به توان بی برسونم، در واقع می‌نویسم آ استار بی، یعنی 2 تا ستاره استفاده می‌کنم. الان ببینید میشه 10 به توان 4. خب 10 به توان 4 هم که می‌دونیم دیگه میشه 10,000. خب عملگر بعدی در واقع باقی مونده هستش. فرض کنید که شما میخواید باقی مونده تقسیم 10 تقسیم بر 4 رو پیدا کنید. کافیه که از علامت درصد استفاده کنید. خب من می‌نویسم A درصد B
و این رو اگر اجرا کنیم باقی مونده 10 تقسیم بر 4 رو به ما میده. شما 10 رو تقسیم بر 4 کنی 2 4 میشه 8 تا، 2 تا باقی مونده میمونه دیگه. همین باقی موندهش رو اینجا به ما نشون داده. یا حالا اگر بخوایم خارج قسمت رو به ما بده، کافیه که بیایم 2 بار از این علامت استفاده کنیم. الان 10 خارج قسمتش در واقع اگه تقسیم بر 4 بشه برابر 2 میشه دیگه. شما میگید 10 تقسیم بر 4، میگید 2 4 تا 8 تا. پس در واقع اون خارج قسمت ما 2 هستش. خب بیایم سراغ حالا مورد بعد. یک در واقع عملگری که حالا من دیگه نیومدم اینجا بنویسمش، ولی خب حالا اینم وجود داره، در واقع اساینمنت اپراتورها هستن یا عملگرهای تخصیص. چون حالا خیلی جزئی بود دیگه اونو یه دسته جداگونه ننوشتمش. اینا چی هستن؟ ببینید همین علامت مثلا مساوی که شما برای متغیرها میذارید، این خودش یه در واقع عملگر هستش. حالا یه سری حالا بجز این مساوی یه سری دیگه هم باز عملگر داریم که خیلی هم مهمن و توی کدهای مختلف اگه شما نگاه کنید میتونید حالا اونا رو هم ببینید و اینجا حتما باید توضیحش بدید. ببینید فرض کنید که من یه کدی دارم، مثلا حالا عدد آ رو ما اینجا حالا 10 در نظر گرفتیم. فرض کنید میخوام بیام یه کدی بنویسم که این آ رو توی هر مرحله در واقع یه دونه حالا مثلا اضافه کنه و دوباره بریزش توی خود متغیر آ. یعنی مثلا به این صورت باشه آ مساوی است با آ به علاوه 1. خب این کد الان چیکار میکنه؟ حالا من اینجا به شما نشون بدم. ببین هر بار که من این کد رو در واقع بیام اجرا کنم یه دونه به آ اضافه میکنه، آ به اضافه 1 میکنه و دوباره میرزه توی خود آ. یعنی مثلا الان آ ما 10 هستش، الان اگه اینو اجرا کنم آ میشه 11. اگه یه بار دیگه اجراش کنم آ میشه 12. اگه باز اجرا کنم 13 و به همین صورت. حالا اومدم به خاطر اینکه یه مقدار این در واقع کد کوتاه‌تر بشه و یه جورایی حالا از این 2 تا آ که حالا اینجا نوشتیم یه جورایی فاکتور بگیریم، ما میتونیم اینو به این صورت هم بنویسیم. یعنی اینو بیام بنویسم آ به علاوه مساویه با 1. یعنی ببینید به جای اینکه 2 تا آ بنویسم بیام بنویسم آ به علاوه مساوی 1. الان یه دونه به این در واقع آ ما هی اضافه میشه و ریخته میشه تو خود متغیر آ. در واقع این دوتا یکی هم. در واقع همین آ به علاوه مساوی 1 و آ مساوی با آ به علاوه 1 اینا یه معنی میدن. شما اگر حالا بیایید آ رو در واقع پرینت بگیرید، الان اینجا نگاه کنید، الان آ ما 13 هستش. حالا من اینو اگر اجرا کنم آ من مساوی میشه با 14. یه بار دیگه اجراش کنم آ میشه 15 و به همین صورت. خب دقت کنید علامت مساوی هم همیشه باید سمت راست باشه. حالا اینو اشتباه نکنید. واسه تفریق هم همینو داریم. فرض کنید که من میخوام بیام یک کدی بنویسم که هی مرحله به مرحله مثلا میگم آ رو فرضاً 2 واحد کم کنه. خب من میتونم به جای اینکه بیام بنویسم آ مساوی است با آ منهای 2، به جای اینکه اینو بنویسم میتونم اینجوری بنویسم، بگم آ منها مساویه با 2. الان این کاری که انجام میده توی هر مرحله آ رو در واقع 2 واحد کم میکنه. الان ببینید آ ما 16 هستش، اگه اینو اجرا کنم آ من میشه 14. دوباره اجرا کنم میشه 12 و به همین صورت. خب برای حالا چیزای دیگه هم همینو داریم، مثلا برای ضرب، برای تقسیم یا برای توان که حالا دیگه خودتون میتونید اینا رو امتحان کنید. مثلا برای ضرب ببینید من می‌نویسم آ ضرب در مساوی، فرضاً میخوام آ تو هر مرحله مثلا 3 برابر بشه. الان ببینید آ ما مثلا اینجا 10 هست، حالا 3 برابر بشه توی هر مرحله ببینید میشه 30. بعد دوباره حالا 3 برابر بشه آ من برابر میشه با 90 و به همین صورت. یا حالا برای تقسیم هم مثلا بنویسم آ مساویه با تقسیم، ببخشید آ تقسیم مساویه با، فرضاً میخوام تقسیم بر 3 بشه. الان ببینید آ من 90 تقسیم بر 3 کنیم در واقع میشه 30، دوباره تقسیم بر 3 کنیم در واقع میشه 10. و توان هم به همین صورت میتونم بنویسم آ 2 تا استار مساویه با، مثلا میخوام به توان 2 برسه هر مرحله. الان ببینید آمون 10 هستش، اینجا ببینید آ 10،
حالا توی هر مرحله این میاد به توان 2 میرسونه. آ به توان 2 میشه 100، حالا 100 به توان 2 برسه در واقع میشه 10,000 و به همین صورت. پس اینا رو هم داشته باشید که حالا توی بعضی کدها حالا ممکنه اینا رو ببینید. یه نکته خیلی مهمی که وجود داره این بحث تقدم و تأخر حالا این عملیات ها هستن. همین چیزی که حالا ما توی ریاضیات راهنمایی و دبیرستان هم میبینیم که حالا به ما میگفتن اول همیشه اولویت با پرانتزه، بعد مثلا با توانه، بعد با ضرب و تقسیمه. همینا رو اینجا هم داریم. فرض کنید که مثلا حالا من یه مثالی همینجوری بنویسم، مثلا میگم فرض کن به ما گفتن -3 مثلا حالا مثلا به توان 2 به علاوه مثلا 5 ضرب در 2 مثلا منهای 4 حالا به اضافه حالا تو پرانتز مثلا 2 ضرب در 3 فرض. یه اینجور چیزی مثلا به ما دادن. الان ببینید خیلی مهمه که شما مثلا از کجا شروع کنید، اول کدوم عملیات رو انجام بدید، اینا خیلی مهمه. اولویت‌های اینا رو بذارید من اول واسه شما بنویسم، بعد بیایم حالا اینو بررسی کنیم و حلش کنیم. خب حالا من اینا رو توی تکست بنویسم واسهتون. ببین بچه‌ها همیشه اولویت اول شما با پرانتزه. پس همیشه اولویت با پرانتز هستش. حالا دیگه من خلاصه اون علامتش رو میذارم. اولویت دوم با حالا توان هستش، یعنی حالا 2 تا استار. اولویت سومتون حالا دیگه میشه ضرب و تقسیم و باقی مونده و خارج قسمت. اینم از اولویت سوم. اولویت چهارمتون حالا بذارید من اینا رو فاصله بدم که نمایششون هم درست بشه. اولویت چهارم میشه جمع و در واقع تفریق. اولویت پنجمتون اینجا میشه همون اساینمنت ها، یعنی مثلا مساوی یا حالا مثلا مثبت مساوی یا مثلا منفی مساوی، همین چیزایی که الان توضیح دادیم، یا مثلا ضرب در مساوی، همین در واقع اساینمنت هایی که اینجا توضیح دادم. اولویت پنجم اوناست و اولویت آخر هم میشه در واقع لاجیکال ها، همون عملگرهای منطقی مثل اند و حالا اور و حالا نات. این اولویت ها حالا خیلی به دردتون میخوره و حالا توی کارهاتون میبینید که یه جاهای ممکنه که به اینا بر بخورید. خب الان من بیام اینو حل کنم. ببین گفتیم اولین اولویت همیشه با توانه، یعنی اینجا اول باید این 2 ضرب در 3 بشه چون که حالا توی پرانتز هستش و حالا 2 ستایی میشه 6 تا. بعد بیایم سراغ بعدی، دیگه پرانتز نداریم، میایم سراغ توان. اینجاست -3 در واقع به توان 2 رسیده. یه نکته خیلی مهمی که هست و معمولا بچه‌ها بهش توجه نمی‌کنن اینه که من وقتی -3 رو اومدم اینجا به توان 2 رسوندم، اول این توانه انجام میشه، یعنی اول این 3 به توان 2 میرسه، بعد این منفی پشتش توش ضرب میشه، چون انگار -1 رو ما اومدیم ضرب کردیم توی این دیگه، درسته؟ پس اول این 3 در واقع به توان 2 میرسه و وقتی به توان رسید بعد اولویت بعدی ما ضربه، بعد این منفی که داریم ضرب میشه مثلا توی این 3 به توان 2. پس اینو خیلی بهش دقت کنید، یعنی اینجا اول 3 به توان 2 میشه 9، بعد یه منفی توش ضرب میشه -9. حالا اگه مثلا می‌خواستیم این مثبت 9 بشه باید چیکار می‌کردیم؟ باید اینو توی یه پرانتز می‌ذاشتیم، یعنی اینجوری می‌نوشتیم. اگه اینو اینجوری می‌نوشتم -3 بعد توان 2، اون موقع در واقع میشد مثبت 9. ولی الان اول این 3 به توان 2 میرسه میشه 9، یه منفی هم پشتش میشه -9. پس ببین بخوام کلی بگم این میشه -9. بعد حالا اینجا هم 5 ضرب در 2 اگر بشه میشه به علاوه 10 و اینجا حالا یه منهای 4 داریم، بعدش هم که یه به علاوه 2 ستان که 6 تا. حالا جواب اینو ببینیم، جوابش 3 هستش. حالا این رو هم اگر من اجرا کنم حالا باید جوابش 3 بشه. ببینیم که جواب 3. پس این در واقع اولویت اینها و این تقدم و تأخر اینا خیلی مهمه. سعی کنید که حالا اینا رو رعایت کنید و اگه جایی هم حالا مشکلی دارید سعی کنید از پرانتز مثلا استفاده کنید و در واقع به پایتون بفهمونید که اول اولویت حالا با این قسمتی هستش که من توی پرانتز قرار میدم. اینا رو پس داشته باشید. بیایم سراغ
بحث بعدی که حالا عملگرهای مقایسه هستن. این مقایسه ها خیلی سادن، همون در واقع کوچکتر مساوی و بزرگتر مساوی و همون هست. خب فرض کنید حالا A و B ببینیم چی بودن. A و B ما حالا اینجا شده در واقع 10,000. بذارم همون A و B رو بذارم همون 10 و 4. خب الان A و B مون 10 و 4. خب میخوام ببینم آیا مثلا A بزرگتر از B هست یا نه، یا حالا اول از مساوی مثلا شروع کنم. میخوام ببینم آیا A و B با هم مساوی هستن یا نه. ببین واسه اینکه اینو بررسی کنم باید 2 تا مساوی بذارم. آیا A مساوی با B هست یا نه. جوابش چی میشه؟ جوابش میشه یه دونه حالا بولین، یعنی یه متغیر بولین. به ما میگه یا ترو این یا فالسه، یعنی یا مساوی هست یا نیست. الان این 10 و 4 که مساوی نیستن، از اینجا در واقع فالس رو به من. عملگر بعدی حالا نامساوی هست. میخوایم ببینیم آیا اینا نامساوی هن یا نه. واسه این کار میام می‌نویسم آ، بعد یه علامت تعجب، بعد مساوی. همیشه این مساوی سمت راسته، اینو در نظر داشته باشید. آ علامت تعجب مساوی بعد بی، یعنی دارم میگم آیا آ و بی مساوی نیستن. و ببینید میگه ترو دیگه، چون آ و بی یکی آ 10 بی 4 پس مساوی نیستن و این ترو. بعدی در واقع بزرگتر مساوی اینا هست. مثلا میخوام بگم آیا بزرگتر از بی یا نه. خب 10 از 4 بزرگتره دیگه، پس میشه ترو. یا بعدی مثلا آیا آ کوچیکتر از بی. خب میبینیم که کوچیکتر نیست دیگه، 10 از 4 که کوچیکتر نیست، پس این میشه فالس. یا حالا بزرگتر مساوی اینا هم داریم دیگه، مثل شبیه همین هست. مثلا آ بزرگتر مساوی بی. خب آ بزرگتر از بیه دیگه، پس این شرط درسته. آ بزرگتر مساوی بی اوکیه، چون 10 از 4 بزرگتره، پس بزرگتر مساویش. اما کوچیکتر مساویش نیست دیگه، کوچیکتر مساوی بی نیست و این میشه فالس. خب یه چیزی که حالا وجود داره توی پایتون و خیلی جالبه اینه که شما میتونید بیاید حتی چند تا عدد رو با هم دیگه مقایسه کنید. مثلا میگم بنویسید، حالا من عددی دیگه مثال بزنم. فرض کنید می‌نویسم 10 مثلا بزرگتر از 20 و مثلا اینم بزرگتر هستش از، یا مثلا ببخشید، یا مثلا این کوچیکتر هستش از فرضاً 25. الان ببینید این چیزی که ما اینجا نوشتیم غلط میشه دیگه، چون اصلا 10 در واقع از 20 بزرگتر نیست دیگه. پس ببینید اینو اگر من بیام در واقع اجرا کنم به من فالس میده. حالا اگر اینو در واقع برش گردونم، یعنی بگم 10 کوچیکتر از 20، 20 هم کوچیکتر از 25، اون موقع در واقع ترو میشه. خب پس میتونید اینجوری به صورت زنجیره‌ای هم بیاید اینا رو با هم دیگه مقایسه کنید. یه نکته دیگه هم که هست، حالا شما میتونید در واقع بیاید و استرینگ ها رو هم با هم مقایسه کنید. مثلا من میخوام ببینم آیا 2 تا استرینگ، 2 تا رشته، 2 تا متن، آیا اینا دقیقاً یکی هستن یا نه. فرضاً میگم آیا حالا AI with code در واقع دقیقاً مساویه با فرضاً AI هست یا نه. خب این غلطه دیگه، اینا یکی نیستن، پس فالس رو به من میده. ولی اگر حالا دقیقاً خودش رو بنویسیم ببینیم که حالا ترو میشه. این به حروف کوچیک و بزرگ هم در واقع حساسه. شما اگر حالا اینو با کوچیک بنویسی فرضاً AI شو، میبینید که غلط میشه. این هم حالا کاربرد داره یه جایی و لازم بود که اینجا گفته بشه. بیایم سراغ عملگرهای منطقی. عملگرهای منطقی هم حالا یه تصویر اینجا واسهشون داریم. کلا ما 3 تا عملگر منطقی توی پایتون داریم: اند، اور و نات. اند ببینید زمانی که حالا تمامی این حالا متغیرهای ما ترو باشن، یعنی صحیح باشن، اون موقع اند در واقع ترو میشه. یعنی هم آ ترو باشه، مثلا اینجا 2 تا متغیر داریم، هم آ صحیح باشه هم بی صحیح باشه، اند بینشون بذاریم اون موقع صحیح میشه. اگه یه دونشون هم غلط باشه این کلا فالس میشه. اور چه زمانی در واقع درسته؟
اور زمانی درسته که حداقل یه دونه ترو داشته باشیم. پس اگه یه دونه از اینا ترو باشه اون موقع در واقع اون جواب کلی ما هم ترو هستش. نات هم که در واقع میاد معکوس میکنه، مثلا A اگر ترو باشه نات A در واقع میشه فالس. پس اینم برعکس بود. حالا یه مثال ساده بزنیم. فرض کنید مثلا A ترو باشه و B ما به صورت فالس باشه. خب اینو اجرا کنم. حالا مثلا من اگه بگم A and B، ببین الان یه دونشون تروه یه دونه فالس. گفتیم توی and باید هر دوتا ترو باشه که ما ترو بده، پس این جوابش میشه فالس. ولی توی اور اگر یه دونشون هم ترو باشه اوکیه، یعنی به ما ترو میده. الان مثلا A اور B موقعی میشه درست یا صحیح. و نات چیکار میکنه؟ نات هم برعکس میکنه دیگه. مثلا A ما الان مثلا ترو هستش، اگه بنویسم نات A میشه فالس. یا مثلا B ما فالس هستش، اگه بیام بنویسم نات B در واقع میشه ترو. خب پس اینم از عملگرهای منطقی یا لاجیکال. بیایم یه مثال با هم دیگه داشته باشیم و حالا یه بخشیش هم به عنوان تمرین حالا به خودتون میسپارم. فرض کنید که به ما گفتن بیاید حالا یه چیز شبیه ماشین حساب مثلا طراحی کنید. به چه صورت؟ حالا به این صورت هستش که این ماشین حساب شما مثلا بیاد 2 تا عدد رو دریافت کنه از کاربر و اولا اینکه این 2 تا عدد رو نشون بده که چی بودن، یعنی این 2 تا عدد رو به ما بگه مثلا عدد اول این بوده، عدد دوم هم این بوده. بعد بیاد 4 تا عمل اصلی حالا به اضافه توان رو مثلا روی اینا انجام بده، یعنی جمع، تفریق و ضرب و تقسیم و توان رو روی این 2 تا عدد انجام بده و جوابهای اونا رو به ما بده و در آخر هم بگه آیا عدد اول از دومی بزرگتر هست یا نه، یعنی به صورت ترو و فالس به ما بگه، و اینکه آیا عدد اول و دوم مساوی هستن یا نه. خب من اینو یه مقدارش حالا می‌نویسم، یه مقدارش هم به عنوان تمرین به خودتون واگذار می‌کنم. خب اولین چیزی که هست ما باید بیایم 2 تا عدد رو از کاربر دریافت کنیم، مثلا نامبر 1 و حالا نامبر 2. خب چجوری از کاربر دریافت می‌کردیم؟ با حالا تابع اینپوت بود دیگه. با اینپوت می‌اومدیم یه چیزی از کاربر دریافت می‌کردیم. فرض کنید می‌خوایم بهش بگیم enter the first number. خب بهش میگیم عدد اول رو وارد کن. فقط دقت کنید الان یک در واقع اینتیجر یا حالا فلوت هم باید پشتش بذاریم، چون الان این چیزی که دریافت میکنه به صورت استرینگ هستش. حالا مثلا من میام یه فلوت هم اینجا پشتش قرار میدم. اینو توی جلسه قبلم حالا توضیحش دادم. و حالا واسه نامبر 2 هم به همین صورت دیگه کپی میکنم، یه کپی پیست میزنم، فقط اینو میکنم نامبر 2، اینجا هم میگم حالا enter the second number. خب پس به این صورت پس الان 2 تا عدد میاد برای ما دریافت میکنه. حالا بیاد یه سری عملیات روی اینا انجام بده دیگه، جمع و تقسیم و ضرب و اینا. خب اینا رو هم بیایم بنویسیم. مثلا مثلا جمع چجوری میشه؟ میشه نامبر 1 به اضافه نامبر 2. خب این الان میشه جمعش. حالا تفریقش مثلا چطوری میشه؟ مثلا اسمش حالا تفریق گذاشتم یا سابترکشن، چه نامبر 1 منهای حالا نامبر 2. خب پس به این صورت حالا اینو ادامهش حالا به خودتون واگذار میکنم. حالا من جمع و تفریقش رو نوشتم، شما مثلا ضرب و تقسیم و توانش رو بیاد خودتون بنویسید. پس این 5 تا رو اول بیاد حساب کنه، جمع و تفریق و ضرب و تقسیم و توان. بعد مرحله بعدی حالا بیاد اینا رو در واقع واسه ما پرینت کنه. اول پرینت کنه که اعداد چیا بودن، یعنی یه پرینت داشته باشیم که خود اعداد رو به ما بگه. خب مثلا بگه عدد اول اینه، عدد دوم اینه.
یک دستوری ما داریم به اسم fstring که خیلی حالا به ما کمک میکنه وقتی که میخوایم بیایم یه متن رو با یه متغیر مثلا بیایم ترکیبش کنیم، یعنی توی اون متنی که میخوایم پرینت بشه یه متغیر هم بذاریم. ببین خیلی هم ساده است، یه دونه f شما اول میذارید بعد دابل کوتیشناتون رو میذارید، یعنی فرقش فقط همینه، یه دونه f قبلش باید بذارید. حالا اون استرینگتون رو بنویسید، مثلا میگم مثلا first number مثلا is، بعد حالا مثلا 2 نقطه، بعد یه آکولات میذارید، توی این آکولات میایید اون متغیری که دوست دارید نمایش داده بشه رو مینویسید. مثلا من الان میخوام عدد اول اینجا نمایش داده بشه دیگه، هر چی که کاربر گفته، پس این نامبر 1 رو در واقع میام اینجا مینویسم اینجا. حالا این میگه first number، حالا عدد اول اینه، and حالا the second number مثلا عدد دومم حالا میشه این نامبر 2. خب پس این الان کاری که این خط انجام میده اینه که میاد عدد اول و عدد دوم رو برای ما پرینت بگیره. حالا قبلش هم یه چیزایی نوشته. بعد میخوایم چیکار کنیم؟ مثلا بیایم بگیم که حالا جمعش مثلا این شد، تفریقش هم مثلا این شد. خب یه پرینت دیگه میذارم. باز میتونید از اف استرینگ استفاده کنید، میتونید نه از همین پرینت معمولی و یه استرینگ معمولی استفاده کنید. مثلا من میگم ادیشن مثلا جمعش مثلا شده یه و میذارم اینجا و حالا این متغیر ادیشن رو مثلا اینجا می‌نویسم. حالا واسه سابترکشن هم به همین صورت، حالا دیگه دوباره ننویسم سابترکشنش، یا حالا تفریقش هم مثلا این شده. حالا شما اینو واسه همه بنویسید دیگه، یعنی هم واسه ضرب و تقسیم و توان هم اینا رو بنویسید. و در آخرم میخوام بگم آیا مثلا این دو عدد، مثلا عدد اول از عدد دوم بزرگتر هست یا نه. خب اینو چجوری نمایش بدیم؟ خب میتونم بیام بنویسم پرینت، حالا اینجا هم دوباره از یه اف استرینگ استفاده کنیم، به نظرم قشنگتره. بگیم که مثلا مثلا عدد اول، حالا و اینو توی آکولات بذاریم، این عدد اول حالا اینجوری بنویسم is، حالا نامبر 1 حالا بزرگتر از حالا عدد دوم، اون نامبر 2. خب بعدش یه علامت سوال بذارم و حالا اینجا میخوام به من بگی که این درسته یا نه، یعنی عدد اول آیا بزرگتر از عدد دوم هست یا نه. خب میتونم یه متغیر تعریف کنم یا نه همینجا بنویسم نامبر 1 مثلا مساوی نامبر 2، ولی یه متغیر تعریف کنیم به نظرم قشنگ‌تره. مثلا یه متغیر تعریف کنم مثلا به اسم is greater. خب اینو مثلا اینجوری تعریفش میکنم که نامبر 1 بزرگتر از نامبر 2. خب این چی به ما میده؟ میگه آیا عدد اوله بزرگتر هست از عدد دوم یا نه، یعنی یا ترو به ما میده یا فالس. و میخوام این ترو و فالس هم اینجا نمایش داده بشه. خب حالا چون که در واقع میخوام این متغیر باشه و در واقع این متغیر رو نمایش بده، میذارمش توی آکولات. خب اینو بیایم حالا اجراش کنیم. خب اول میگه عدد اول رو به من بده، مثلا عدد اول رو میدم 10، عدد دوم هم مثلا میدم 20. خب حالا ببین میگه که first number عدد اولمون 10، عدد دوممون 20، مثلا ادیشنشون یا جمعشون در واقع میشه 30 10 به علاوه 20. حالا منهاشون هم که 10 و منهای 20 کنیم میشه -10. درست. بعد حالا میگه آیا 10 بزرگتر از 20 که گفته فالس دیگه، غلطه، 10 از 20 بزرگتر نیست.
حالا یه بار دیگه اجراش کنم. این بار مثلا عدد اول رو بدم مثلا 100، عدد دوم مثلا بدم 50. خب ببین میگه عدد اول 100، دومی 50، جمعشون میشه 150، تفریقشون هم که 100 و منهای 50 کنیم میشه 50. و آیا 100 بزرگتر از 50 که حالا واسه من نوشته تو. حالا شما هم همین کارا رو انجام بدید، فقط بیایید حالا ضرب و تقسیم و توان رو هم به این اضافه کنید. و حالا یه چیز دیگه هم بگیم، مثلا بگه آیا عدد اول و دوم با هم مساوی هستن یا نه، یعنی هم بگه بزرگتره یا نه، عدد اول از دومی بزرگتره یا نه، و هم بگه آیا این دو عدد مساوی هستن یا نه، یعنی این رو هم شما خودتون اضافه کنید. و حالا به عنوان تکلیف میتونید که اینو ارسال کنید توی کامنت ها و حالا منم نگاه میکنم و اون بهتون حالا یه فیدبکی میدم. خب این جلسه هم تموم شد. امیدوارم که واسهتون مفید واقع شده باشه و استفاده لازم رو برده باشید. حالا هر جا هم سوالی چیزی داشتید توی کامنت ها بپرسید. اگرم که ویدیو مورد پسندتون بوده و حالا مفید بوده واسهتون، ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. خیلی متشکرم که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. خسته نباشید. خدا نگهدار.